این که توی افواه جا افتاده ضرب المثل که کوفیا بیوفان، خود عربا میگن کوفی لا یوفی، کوفی وفا نمیکنه، و یا چیزای دیگه هم از این مثال ها اینطوری زیاد دارن. این نباید باعث بشه ما درک سطحی از جامعه کوفه داشته باشیم. توی سخنرانی تهران تا کربلا تو اونجا راجع به کوفه مفصل حرف زدن 5 شب. منتها عرضم اینه که این که ما بگیم مردم کوفه بی وفا بودن خیلی درک برداشت سطحی از این ماجراست. بی وفایی مردم کوفه نیست. خوبه بدونید مردم کوفه نسبت به بقیه شهرها تازه خیلی جلوتر بودن که دعوتنامه تازه فرستادن. اونم به خاطر اینکه 5 سال حکومت امیرالمومنین درک کرده بودن. شیرینی اون حکومت زیر زبونشون بود. بعضیا فقط به کوفه یا خورده میگیرم میگم مگه بقیه شهرها مگه دعوتنامه فرستادن؟ حضرت از مدینه رفته کسی نگفته وایستا. همون مدینه سال بعد قیام میکنه 10,000 نفر کشته میشن. واقعه هره بر اثر حمله اون سال اینا میگن نزدیک فقط 1,000 تا فرزند حرامزاده به دنیا اومد. ببین چه تجاوزی کردن به ناموس مردم که 1,000 تاش منجر به بچه شد و موند. صفحه های قرآن بود که زیر سم اسبا میرفت بالا. همون مردم مدینه سال قبل چرا اونسون نمیگن وایستا؟ مردم مکه چرا نمیگن وایستا؟ مردم مدینه شهر پیغمبرها، شهر انصاره. باز کوفیا خیلی مرد بودن گفتن پاشو بیا اینجا. منتها عرضم بر این بود که این جامعه وقتی آمادگی های لازم رو نداشته باشه، دستگاه کف با یه دکمه، دو تا جریان اقتصادی، یه جریان عشیره‌ای، 4 تا جریان نمیدونم فرهنگی، دو تا مسئله مذهبی رو ران میکنه، عین یه برنامه نویس. اینتر میزنه میشینه بغل نگاه میکنه میبینه 70 نفر جلو 30,000 نفر. اینو مسئله است. این که مگه مردم کوفه بی وفا بودن؟ مثلا که بقیه شهرها با وفا بودن. خیلی حرف چرتیه. این که بله مردم کوفه یه سری ویژگی های خاص خودشون هم دارن. اونو عرض کردم به خاطر اینکه اصلا کوفه شهر اصیلی نیست. کوفه رو خلیفه دوم فقط برای جنگ به وجود آورد. اقوام مختلف از نژادهای مختلف که عمدتا رزمنده بودن تو اون شهر بودن. یه شهر نظامی بود. برای فتح ایران زد. اصلا وجود نداشت قبلش. اصلا شهر بالا یه قریه بود و چی بوده اون نه کاری ندارم. مبنای کوفه نظامی بود. مسجد کوفه رو وقتی می‌خواستن اسمبرم گفتن چند تا ارتشی تو خودش جا میده، یعنی هم مسجد زده بودن هم بتونن مثلا کارهای دیگه هم داشته باشه مسجد.